Gəldiyi bayramın astanəsində mətəb xanım doktor Jalə Behruzi فلوشیپ فوق تخصص طب مادر و جنین مراغه şəhrində مورد افتتاح و بهره‌برداری قرار تاپdı. به نام خدا، با عرض سلام و ادب و احترام، بنده دکتر ژاله بهروزی، جراح و متخصص زنان زایمان نازایی، دارای بورد تخصصی و همچنین دارای مدرک فلوشیپ فوق تخصصی طب مادر و جنین و سونوگرافی های دوران بارداری یا همان پریناتولوژیست هستم. در خصوص این رشته که یک رشته‌ای که است که برای اولین بار در جنوب استان توسط این جانب به همشهریان و هم استانی ها ارائه خواهد شد، یه توضیحاتی بدم که این در رابطه با چه موضوعاتی هست. در رابطه با کنترل مادران باردار نرمال و همچنین مادرانی که بیماری های زمینه‌ای دارند، شامل فشار خون، آسم، بیماری قلبی، بیماری های نادر مثل MS یا هر بیماری دیگر، یا مثلا در دوران جنینی جنین هایی که دچار مشکلات ژنتیکی و مشکل در آزمایشات غربالگردی مرحله اول و مرحله دوم هستند، توسط این جانب ویزیت خواهند شد. اقداماتی که در این مطب قابل انجام هستش که قبلا همشهریامون یا هم‌استانی‌ها میرفتند برای مرکز بالاتر مثلا تبریز و غیره، آمیوسنتز، CVS، آمیو ریداکشن، همه اونها در این مرکز قابل انجام هستش. یا مثلا جنین هایی که دارای مشکل هست، همشون در این مرکز از لحاظ سونوگرافی، بررسی رشد، کالر داپلر، بررسی خونرسانی، عمل های آکرتا، سزارین هایی که با جفت های چسبنده و مشکل هستند، در این مرکز قابل انجام هستش. آدرس مطب مراغه، کوچه شمس‌آباد، ساختمان دانش، طبقه دوم، مطب دکتر ژاله بهروزی. روزهایی که ویزیت خواهد شد از شنبه تا چهارشنبه از صبح ساعت 9 تا ساعت 14 در خدمت شما عزیزان خواهم بود.